بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله نحمده و نستعینه و نستغفره و نؤمن به و نتوکل علیه و نعوذ بالله من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا من یهد الله فلا مضل له و من یضلله فلا هادی له و نشهد ان سیدنا و مولانا محمدا عبده و رسوله. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عرض سلام دارم و ادب و احترام خدمت همه شما خوبان گرامیان. امیدوارم هر کجا که هستید در سایه الطاف تا موفق و پیروز و سربلند باشید. الله رو سپاس به خاطر همه نعمت‌هایش و به خاطر اینکه یک بار دیگر این فرصت رو نصیب راه ما قرار داد تا به همراه شما گرامیان در درسی دیگر از درس‌های شرح معانی آیات سوره مبارکه بقره و تفسیر آیات این سوره عظیم با شما گرامیان باشیم با آیات دیگر از این سوره مبارک. در درس‌های گذشته تا آیه 20 رو با شما سروران پیش رفتیم و بعد از این که الله متعال برای ما در 20 آیه اول 3 گروه مخاطبین قرآن کریم را به تصویر کشید: مؤمنان، کافران و منافقان. در آیه 21 اولین ندا و خطاب قرآن کریم به کل جامعه انسانی و بشریت مطرح می شود. الله متعال در آیه 21 می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذي خلقكم والذین من قبلكم لعلكم تتقون. الله متعال کل جامعه انسانی را خطاب قرار می دهد، همه انسان ها را، با تعبیر یا ایها الناس، ای مردم، ای انسان ها. اعبدوا ربکم یا ایها الناس، ای مردم، ای انسان ها، ای فرزندان آدم. اعبدوا ربکم، به تنهایی فقط پروردگارتان را عبادت کنید. ما در سوره مبارکه حمد که در اولین صفحه کلام الله مجید ذکر می شود و همان ابتدای قرآن کریم و فاتحه قرآن کریم است، آغاز و شروع قرآن کریم، در آیه 5 خلاصه دعوت کل انبیای الهی رو داریم در تعبیر ایاک نعبد و ایاک نستعین. این آیه خلاصه دعوت کل انبیای الهی است و خلاصه سوره مبارکه حمد و بلکه خلاصه کل قرآن کریم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. هدف رسالت برای تمام انبیای الهی این بوده است که فقط الله متعال به تنهایی عبادت شود و فقط او تعالی به تنهایی مورد استعانت و یاری جستن قرار گیرد. الله متعال اینجا میفهمد ای مردم اعبدوا ربکم، ذاتی را عبادت کنید که رب شماست. رب تعبیری است که معنی خاصی دارد. الله متعال در ادامه برای ما ذکر می‌فرماید رب رو، که این رب کیست؟ رب ذاتی است که خلق می‌کند. بعد از این که خلق کرد، مخلوق خود را مورد عنایت قرار می‌دهد و نیازهای او را برآورده می‌سازد و در تمام امور زندگی این مخلوق مدیر و متصرف اوست، خالق، که به نام توحید ربوبیت هم از او یاد می شود. موضوعی است که در طول تاریخ بشر کمتر کسی به این موضوع اعتراض داشته است. مشرکانی به مانند ابو جهل و ابو لهب در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم تا بروید زمان شیطان، خود شیطان هم این موضوع را قبول دارند، یعنی اینکه الله خالق است، تنها خالق الله است. الله متعال در قرآن کریم برای ما همیشه موضوع ربوبیت رو، یعنی رب بودن الله متعال را دلیل میگیرد برای الوهیت خود، یعنی اینکه چون فقط الله متعال خالق و تنها خالق است، یگانه خالق است، اوست که شایسته تنها عبادت شدن است.
یا ایها الناس اعبدوا ربکم، ربتان را عبادت کنید. چرا باید عبادت کنیم الله؟ چون رب شماست، تو رو خلق کرده. الذی خلقکم، آن ذاتی که تو را خلق کرده است، تو را به وجود آورده است، تو نبودی. هل اتى علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا. انسان نبوده است. تو 20 سال قبل، 40 سال قبل، 60 سال قبل، چقدر عمر داری؟ 2 سال اضافه کن به عمر خودت. قبل از آن نبودی، اصلا وجودی نداشتی. کی تو را آورد به این دنیا؟ اون ذاتی که تو را خلق کرده، پروردگاری که تو را آفریده است، به تو، به گردن تو حق دارد. باید رو عبادت کن. ما یک جایی مثلا به فردی میگیم آقا به فلانی احترام بگذار، پدر تو است، مادر تو است. همین که پدر تو است، مادر تو است، دلیل است برای این که باید احترام بگذاری. چون برای تو زحمت کشیده. چون تو وقتی به دنیا آمدی این 2 نفر بودن که سبب وجود تو به دنیا شدن. این 2 نفر بودن که تو رو تر و خوش کردن، رشد دادن، محافظت کردن، به سنی رساندن که تو بتوانی الان خودت روی پای خودت بایستی. اونها گردن تو حق دارن. مثال الله متعال بالاتر از این است. مثال الله متعال خیلی بالاتر از پدر و مادر است. چون الله متعال خودش حتی خالق پدر و مادر است. اعبدوا ربکم الذی خلقکم، او تو را خلق کرده است، او تو را به وجود آورده. تمام سلول بدن تو تابع امر اوست. او رو باید عبادت بکنه. باید بنده شکرگزاری باشه. باز هم برمیگردی پیش او. تو رو به وجود آورده و تو دوباره برمیگردی پیش او. برمیگردی. اول و آخر حساب کتاب تو با اوست. خلقکم والذین من قبلکم، تو رو به وجود آورده. قبل از تو رو هم او به وجود آورده بود. پدر و مادر تو رو هم او به وجود آورد. آبا و اجداد تو رو هم او به وجود آورد. انسانهای قبل از تو رو هم او به وجود آورده است. همان گونه ای که قبل از تو انسانهای بودند، زیستند، مردند و رفتند، تو هم میمیری و میروی. زیباتر از تو بودند، زرنگتر از تو بودند، عالمتر از تو بودند، قدرتمندتر از تو بودند، در هر چیزی از تو بهتر بودند، رفتند. تو هم خواهی رفت. بدان از کجا آمدی، به کجا خواهی رفت. نگاه کن. انسانهای دور و برت رو ببین. تاریخ گذشتگان رو بررسی کن. ببین اونهایی که در دنیا آمدن چه شدند، الان کجا هستند. بفهم کجا هستی، چرا آمدی، برای چه آمدی، به کجا می روی. تو نمیمانی همان گونه که قبل از تو نماندند. تو هم نمیمانی. تنها آمدی و تنها خواهی رفت. ولقد جئتمونا فرادا کما خلقناکم اول مره. الله متعال میفهمد بعد از مرگ با آنها گفته می شود به انسانها که پیش من آمدی تک و تنها. آنگونه ای که تو را خلق کردم به دنیا فرستادم تک و تنها. تنها میای، تنها میری. همه انسانهای دور بر تو هم تنها آمدن، تنها خواهند رفت. هیچ کدوم از اینها به درد تو نخواهد خورد. تو میمانی و اعمالت. اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. تا باشد پرهیز کنی با این کار از عذاب الهی، تا باشد به تقوا برسی. معنای دیگر باشد تقوا در زندگی تو بیاید. عبادت کن، تقوا کسب کن. تقوا کسب کن. تقوا خلاصه هدف خلقت آسمان ها و زمین است. الله متعال میفرماید که در همین سوره در آیه 29 هو الذی خلق لكم ما فی الارض جمیعا. هر آنچه در زمین است الله متعال برای شما خلق کرده، برای شما انسان ها. درباره آسمان ها در آیه 97 سوره انعام میفرماید و هو الذی جعل لكم النجوم. اوست که تمام ستارگان رو در آسمان برای شما قرار داده است. شما جعل لكم، شما انسان ها و جن ها. آسمان و زمین را الله متعال برای انسان ها و جن ها خلق کرده است. انسان ها و جن ها را برای چه خلق کرده؟ در آیه 56 سوره ملک زاریات میفرماید و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون.
من جنها و انسانها را نیافریدم مگر برای عبادت من. هدف از عبادت چیست؟ در این آیه 21 میفهمد یا ایها الناس اعبدوا ربکم، عبادت کنید، الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، تا باشد که به تقوا برسید. هدف از آفرینش آسمان ها و زمین تقواست. تقوا انجام آن عملی است که ما را از عذاب الهی دور کند، از عذاب ربمان. اطاعت از اوامر الهی و دوری از آنچه که الله متعال ما را نهی کرده است. الله متعال آسمان و زمین را آفریده با این عظمت و شگفتی تا من و تو را آزمایش بکنه و اطاعت بکنیم از اوامر او و دوری بکنیم از آنچه که ما را پرهیز داده است و در نتیجه به ما جنتی بهشتی خواهد داد، نعمتها خواهد داد. در ادامه الله متعال در بیان صفت رب برای ما می‌فرماید اون کسی که تو را خلق کرده و کسی که قبل از تو را خلق کرده تا باشد به تقوا برسید. الذی، بار دیگر رب رو برای ما معرفی می‌فرماید، الذی جعل لکم الارض فراشا، همون ذاتی که زمین را بستری برای شما آفریده است. زمین رو برای شما بستری کرده، آماده کرده، مهیا کرده، توی انسان بتوانی اینجا زندگی بکنی. اگر کره زمین نزدیکتر از آنچه که الان هست به خورشید می بود، ما می سوختیم. اگر دورتر از آنچه که هست می بود، یخ می زدیم. زمین رو برای شما بستری فراهم کرده که مساعد نیازهای شماست، مطابق نیازهای شماست، نیازهای شما رو برآورده میکنه. جعل لکم الارض فراشا، زمین رو مثل بستری کرده برای شما، برای استراحت شما، آرامش شما. و السماء بناء، و قرار داده آسمان رو برای شما سرپناهی، سقفی که محافظت شده است. یک سقفی هم برای سر شما قرار داده که از آسمان آنچه به شما ضرر میرسد به شما نرسه. برای ما آنچه که نیاز داریم، هوا نیاز داریم، هوا گذاشته برای ما، اکسیژن گذاشته برای ما. لایه هایی رو در آسمان قرار داده روی زمین ما با ارتفاع چند هزار کیلومتر از زمین ما که اشعه هایی که مضر است برای ما وارد فضای ما نشود. یک سقفی گذاشته که ما رو محافظت بکنه. کی اینها رو به وجود آورد؟ من، تو، آبا اجداد ما، انسانها، دایناسورها. کی این کار رو کرد؟ این زمین که قبل از خلقت و وجود من و شما بوده است، اینها رو کی به وجود آورده است؟ یک کمی تفکر بکن، بیاندیش. الذي جعل لكم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء، و طوری چیده است این آفرینش رو، طوری خلق کرده که از آسمان برای شما آب میفرستد. و انزل من السماء ماء، در دریاها حرارت خورشید سبب بخار آب دریا می شود، با آسمان می رود، ابر تشکیل می شود، باد حرکت می ده ابرها رو و می بره به هر جایی که نیاز هست، الله متعال بخواهد، و آنجا می بارد، آب می بارد. خود همین چرخه گردش آب یک عظمتی است، دنیایی است از شگفتی. ابرهایی که مانند کوههای عظیمی در آسمان در حال حرکتند، میلیون ها تن آب در حال انتقال است در آسمان. این نظم را الله متعال قرار داده است. فاخرج به من الثمرات رزقا لكم، به وسیله این آب از زمین برای شما رزق و روزی، محصولاتی که رزق و روزی شماست رو خارج می کند. نظام بارش باران و آنچه که از زمین می روید، از گیاهان، از درختان، محصولاتی که ما استفاده میکنیم، همین اینها را الله متعال چه نظم و شگفتی است. در تک تک جزئیات اینها میشه ساعتها صحبت کرد. کتاب ها نوشته شده، دانشکده ها برگزار شده است درباره آن جزئیاتی که الله متعال خلق کرده در آسمان و زمین. الله متعال خلاصه میفرماید همین اینها رو، یعنی یک تصویری کامل از مخلوقات خود به ما اشاره میفرماید که ما رو به فکر وامی دارد. شما در برابر قرآن کریم اندیشه کنید این مسائل. فلا تجعلوا لله اندادا وانتم تعلمون،
وقتی که الله متعال در آفرینش آسمان ها و زمین هیچ شریکی نداشته است، همتایی نداشته است، همه مخلوق او هستند، نشود که شما بیاید بگید که خدای دیگری هم هست، 3 تا خداست، 14 تا خداست، 20 تا خداست. نه. فلا تجعلوا لله اندادا، قرار ندهید برای الله متعال انداد، جمع ند است، یعنی همتا، هم ردیف. هیچ کسی با الله متعال نه در ذات او، نه در صفات او و نه در افعال او برابری نمی کند، همتایی ندارد. در سوره مبارکه احقاف در آیه 4 می‌فرماید قل ارائیتم ما تدعون من دون الله، آنچه را به غیر الله متعال به فریاد می‌خوانید، فریاد رس خود می‌پندارید، به من نشان دهید. قل ارائیتم ما تدعون من دون الله ارونی ماذا خلقوا من الارض، چه چیزی رو در زمین خلق کردن؟ ام لهم شرک فی السماوات، آیا شریک الله متعال در آفرینش آسمان ها و زمین بودند؟ ایتونی بکتاب من قبل هذا، دلیل بیاورید، یک دلیلی بیاورید. شما که در این لحظه آفرینش آسمان ها و زمین نبودید، اگر میگویید فلانی و فلانی شریک بودن، که گفته است؟ کدام کتاب آسمانی؟ کجا الله متعال این رو گفته است؟ ایتونی بکتاب من قبل هذا او اثارة من علم، یک دلیل علمی منطقی بیاورید ان کنتم صادقین، اگر راست میگویید. الله متعال میفرماید که فلا تجعلوا لله اندادا، برای الله متعال همتا قرار ندهید. نگویید فلانی هم عالم غیب است، نگویید فلانی هم حاضر و ناظر است. در صفات خاص الله متعال کسی رو با او شریک ندانید، شرک نیاورید. عیسی را فرزند الله نپندارید، عزیر را فرزند الله متعال نپندارید، انبیای الهی را، اولیای الهی را متصرف در امور آسمان ها و زمین ندانید، حاضر و ناظر بر اعمال خود نپندارید، عالم الغیب نشمارید، از آنها حاجت نخواهید. آنها نمیتوانند برای شما کاری بکنند، نمیتوانند. فلا تجعلوا لله اندادا، پادشاهی عظیم الله متعال خاص الله متعال هست. او در آفرینش شما و زمین و آسمان تنها بوده است، تنها او را عبادت کنید. در ادامه الله متعال میفرماید فلا تجعلوا لله اندادا وانتم تعلمون، برای الله متعال همتایی قرار ندهید دانسته. و شما میدانید که همتایی وجود ندارد، همه مخلوقات او محکوم به زوال هستند. و در این کتاب دلایل واضحی، براهین قاطعی، حجت هایی که هیچ شکی در آن نیست وجود دارد که اثبات میکنند الله واحد احد است، تنها ذاتی است که شایسته عبادت است. و اگر شما در حجیت این کتاب شک دارید و رسالت پیامبر الهی محمد مصطفی علیه السلام و گمان میکنید که این کتاب از سوی الله متعال نیست، این نوشته دست انسانی است، کلام الله نیست، محمد نامی نوشته است، آورده است، به الله نسبت داده است، خب و این کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا، و اگر شما بوده ای در ریب، شک و تردید هستید، مما نزلنا، از آنچه من الله با عظمت نازل نمودم، علی عبدنا، بر بنده خود، فأتو به صورت من مثله، یک سوره به مانند این بیاورید. هر کسی که میگوید این کتاب کلام الله متعال نیست، قرآن کتاب آسمانی نیست، هر کسی همچین حرفی میزنه. قرآن کتاب آسمانی نیست یعنی چی؟ یعنی کتابی است زمینی، انسانی او را نوشته است. یک کتابی است، الان کتابی است پیش روی من شما، این کتابی است 604 صفحه دارد. کسی که میگوید کلام الله نیست یعنی کلام غیر الله است، یعنی انسانی نوشته است. خب اگر انسانی 1400 سال پیش در جزیره العرب آن زمان توانسته چنین کتابی بنویسد که 14 قرن با وجود پیشرفت تمام علوم هیچ نقطه ضعفی در آن نباشد، هیچ اختلاف و تناقضی در آن نباشد و پیشرفت علوم نه تنها از هیبت و جایگاه آن نکاسته است، بلکه روز به روز بر عظمت شأن آن افزوده است، بیاورد، شما بیاورید. شما یک کتاب مثل این بیاورید. در آیه 88 سوره مبارکه اسراء الله متعال میفرماید قل لئن اجتمعت الانس والجن، اگر تمام انسان ها و تمام جن ها جمع شوند، الا ایأتوا بمثل هذا القرآن، که به مانند این کتاب بیاورند، لا یأتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظهیرا،
هرگز نمیتوانند. ولو اینکه تمام انسانهای دنیا با هم دست به دست هم بدهند و جنها هم به کمک آنها بیایند تا بتوانند کتابی به مانند قرآن کریم بیاورند، نمیتوانند. این تحدی است، چالش است، چالش است، به مبارزه طلبیدن است. 14 قرن است قرآن کریم منکران خود را خطاب میکند. اگر شما میگویید این از جانب الله متعال نیست، شما هم یکی مثل این بیاورید. شمایی که ادعا میکنید این کلام الله متعال نیست، انسانی آورده، تو هم انسانی، شما هم انسانید. این همه دانشمند و این همه انسانهای زرنگ و فهمیده و دانا، آگاه و ادیب و به قول خود شما نابغه، جمع شوید یک کتابی مثل این بیاورید. نمیتوانید. به مانند این کتاب که اصلا نمیتوانید. در سوره بارکه هود آیه 13 میفهمد ام یقولون افتراه، آیا میگویند که محمد از پیش خود این را افترا بسته بر الله متعال، دروغی رو نسبت داده بر الله متعال، چیزی نوشته به دروغ میاد کلام الله هست. قل فأتوا بعشر صور مثله مفتریات ان کنتم صادقین. شما اگر راست میگویید که این کتاب رو محمد بافته و ساخته از پیش خود و نسبت داده بر الله متعال و میگوید کتابی آسمانی است، شما هم 10 تا سوره ساخته و بافته از پیش خود مثل این بنویسید، بیاورید. شما هم 10 تا سوره، همون سوره‌های کوچک آخر قرآن، 2 صفحه 3 صفحه، 10 تا سوره مثل این کتاب بیاورید. انسان‌ها، ای جن‌ها، ای منکرین قرآن کریم، جمع شوید. شما هم 10 تا سوره دروغ‌هایی رو درست کنید، مثل این دروغ‌هایی که شما میگویید این دروغ است. خب شما هم یک دروغی مثل این درست کنید. 10 تا سوره کوچک مثل دروغ‌های این سوره ها که شما گمان میکنید دروغند، شما هم 10 تا دروغ درست کنید اگر راست میگویید. کل قرآن رو هرگز فرمود نمیتوانند، 10 تا سوره رو هم نمیتوانند. اینجا الله متعال میفرماید فأتوا بسورة من مثله، یک سوره بیاورید، یک سوره 2 خطی 3 خطی بیاورید، یک سوره 3 آیه‌ای مثل انا اعطینا یا والعصر بیاورید، 3 آیه 3 خط بیاورید. فأتوا بسورة من مثله، یک سوره مثل این کتاب بیاورید. وادعوا شهداءکم من دون الله، به غیر از الله متعال حاضران خود را، پشتیبانان خود را، حامیان خود را، دوستان خود را، هر کسی که میتواند به شما کمک بکند هم از اون کمک بگیرید. ان کنتم صادقین، اگر شما راست میگویید. این به مبارزه طلبیدن قرآن کریم مسئله بسیار مهمی است. این مسئله جدی است. این مسئله ساده ای نیست که بشه به راحتی از کنارش گذشت. عده‌ای منکرن که این کلام الله متعال است، یعنی نسبت میدن این کلام را به انسانی. الله متعال میفرماید اگر کلام انسانی است، خب شما انسان‌های نابغه، ای انسان‌های نابغه به زعم خودتان بیاورید کتابی مثل این بنویسید. یک سوره بیاورید، کتاب به جای خود، 10 تا سوره به جای خود، یک سوره بیاورید. فإن لم تفعلوا، اگر نتوانستید، ولن تفعلوا، و هرگز هم نمیتوانید. خود قرآن کریم میفرماید خودتون را خسته نکنید، نمیتوانید و هرگز نخواهید توانست. گمان نکنید که در طول تاریخ 14 قرن گذشته قرآن کریم تلاش نکردند دشمنان قرآن سوره‌ای به مانند آن بنویسند. بسیار تلاش کردند اما نتوانستند. هرگز نتوانستند. آنقدر که بر علیه اسلام، بر علیه قرآن در طول این 14 قرن دشمنان اسلام و قرآن هزینه کردند، مالی، جانی، جنگ هایی که راه انداختند، سرمایه هایی که خرج کردند، نیروهایی را که به کار گرفتند. همین الان شما ببینید چه حجمه‌ای بر علیه اسلام و مسلمین است، چه در میدان نظامی، چه در میدان اقتصادی، چه در میدان سیاسی، چه در میدان فرهنگی، چه در میدان رسانه‌ای، در میدیا، در تلویزیون ها. میلیارد
هزینه می شود بر علیه اسلام و مسلمین، دشمنی بر علیه اسلام و مسلمین به شکل‌های مختلف در طول 14 قرن هزینه شده و در قرن ما بیشترین هزینه ها داره میشه. انقدر که بر علیه اسلام فعلا هزینه می شود، بر علیه قرآن هزینه می شود، اگر بر علیه هر دین و آیین و کتاب دیگری هزینه شده بود تا به حال از آن دین و آیین و کتاب هیچ اسمی باقی نمانده بود. الله متعال حفاظت این کتاب را به عهده گرفته است. فإن لم تفعلوا، اگر نتوانستید به مانند قرآن یک سوره به مانند قرآن بیاورید، یک سوره کوچک، ولن تفعلوا، و هرگز هم نمیتوانید این کار را بکنید، فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة اعدت للكافرین، بترسید از اون آتشی که آماده شده است برای انسانها. بترسید، فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجاره، بترسید از آتشی که آتش افروزه آن، هیزم آن انسانها هستند و سنگهای آتشین. اعدت للکافرین، برای کافران آماده شده است، برای کسانی که دشمنند، برای کسانی که نمیپذیرند. چه بسیار دانشمندانی، مفکرانی، اندیشمندانی که آمدند از قرآن نقطه ضعف بیابند، بر علیه قرآن فعالیت بکنند، بمانند قرآن را بیاورند، آمدند که شکار کنند، شکار شدند، در برابر عظمت قرآن کریم تسلیم شدند، ایمان آوردند. بسیاری از دانشمندان معاصر رو، زندگی نامه آنها رو که تازه مسلمان شدند بخوانید، از شرق و غرب، کسانی که آمده بودند تا قرآن رو به تمسخر بگیرند، بخندند، نقطه ضعف بگیرند، توهین بکنند، اهانت بکنند، اما در بستر قرآن که آمدند، در آیات قرآن که آمدند، در این بحر عظیم که داخل شدند، مات و مبهوت ماندند. گفتن امکان ندارد این کلام یک انسانی باشد که 1400 سال پیش در فضای جزیره العرب آن زمان میزیسته است. ایمان آوردند، مؤمن شدند، مسلمان شدند، قبول کردند. هر کسی که میگوید این کلام الله متعال نیست، کلام انسانی است، بیاید نقطه ضعف او را بگوید یا به مانند آن بیاورد. شما که میگویید که فلانی انسان اندیشمندی بوده، محمد صلی الله علیه و سلم به زعم باطل این عده انسان اندیشمندی بوده است، از پیش خود خوابهایی دیده است، در ذهن او رسیده است، تخیلات اوست، کسی به او یاد داده است با تعابیر مختلف، از پیش خود نوشته است. خب شما که خود را از او بهتر میدانید، چرا یکی نمی نویسید؟ چرا نمی توانید بنویسید؟ شما که گمان میکنید من عاقل‌تر از آنم، بهتر از آنم، فهمیده تر از آنم، که خود را در برابر کتابی که محمد عربی 14 قرن پیش نوشته است تسلیم کنم، کتابی بهتر از این بیار بنویس، بیار به ما بده، ما بخوانیم. الله متعال میفرماید دست بردارید از این دشمنی کورانه، از این عناد و تکبر، قبل از این که به آتشی درآیید که هیزم آن انسانها و سنگهای آتشین هستند. در ادامه الله متعال درباره کسانی صحبت می‌فرماید که ایمان می‌آورند به این کتاب، عمل انجام میدن، عمل صالح. الله متعال بعد از این که درباره کافران معاندان قرآن و سرانجام آنها صحبت فرمود، درباره مؤمنان، پیروان، سربازان قرآن هم صحبت می‌فرماید. و بشر الذین آمنوا و عملوا الصالحات، بشارت ده، مژده بده، خوش خبری بده به کسانی که ایمان آوردن و عملوا الصالحات و عمل صالح انجام دادن. ایمان و عمل صالح، ایمان برکان ایمان، ایمان به الله، ایمان به ملائکه، به کتاب‌های آسمانی، پیامبران الهی،
به روز آخرت با تمام تفاصیلش، از قبر تا صحرای محشر تا بهشت تا دوزخ تا حساب کتاب، میزان، صراط و قضا و قدر الهی. 6 رکن ایمان. ایمان بر ارکان ایمان دارند و عمل صالح دارند بر ارکان اسلام، نماز، روزه، زکات، حج. عمل میکنند، ایمان و عمل صالح. در جای جای قرآن کریم ما میبینیم که ایمان و عمل صالح، ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات، الذين آمنوا وعملوا الصالحات، ایمان و عمل صالح. ایمان به تنهایی، ایمان به معنای فقط باور قلبی قابل قبول نیست. ایمان تنها به ارکان ایمان را که شیطان هم دارد. شیطان هم الله متعال به عنوان خالق، مالک، مدیر و مدبر آسمان و زمین قبول دارد. الله متعال میفرماید شیطان گفت خلقتنی من نار و خلقته من طین، مرا از آتش آفریدی و او را از خاک. اینقدر رو که او هم قبول دارد. ملائکه رو که در صف ملائکه بوده است، پیامبران الهی رو هم که یقین دارد که اینا پیامبران الهی هستند، کتابای آسمانی رو هم که یقین دارد اینا کتاب آسمانی هستند، بهشت و دوزخ رو هم که دیده است اصلا. اگر ایمان فقط این باشد که ما تصدیق قلبی باشد و قبول بکنیم فقط الله هست و خالق و رازق و آسمان ها زمین مدیر و مدبر است و ملائکه هستند و کتاب‌های آسمانی و پیامبران الهی و بهشت و دوزخ، خب شیطان هم اینا رو قبول دارد. ایمان و عمل صالح. و بشر الذین آمنوا و عملوا الصالحات، کسانی که ایمان می آورند و عمل صالح انجام می دهند. ایمان بدون عمل صالح اصلا ایمان نیست، ایمان ابلیسی است. و بشر الذین آمنوا و عملوا الصالحات ان لهم جنات، برای آنها باغ است، برای آنها باغ است، تجری من تحتها الانهار. الله متعال صحبت از جنت می کند، نه یک جنت، جنات، باغ ها، نه یک باغ، باغ ها که در فرودست آن نهرها جاری است. تجری من تحتها الانهار، من تحتها الانهار، تجری جاری است، نهرها در زیر قصرهای آن جاری است، نهرها از آبی که از زیر این باغها خارج می شود. در تعبیرات مختلف، تفسیرهای مختلف. الله متعال برای ما صحبت از نعمتی می کند، بشارت از جنت می دهد. جنت نماد لطف الله متعال است. مکانی است که الله متعال بندگان خود را اونجا پذیرایی می کند، قدردانی می کند. جنت باغ دارد، نعمتها دارد، فراوانی ها دارد، آب دارد، سرسبزی است و آب است. عادتا ما انسان ها غذاهای طبیعی سبز رو دوست داریم. الله متعال برای ما از باغی صحبت می کند که فراوانی نعمت دارد، آب در آن جریان دارد. کلما رزقوا منها من ثمرة، هرگاه در این جنت می چشند، روزی داده می شوند، میوهی محصولی را. قالوا كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل. وقتی که یک میوه رو میچشن، غذایی رو میچشن، پذیرایی از آنها میشود، میگویند که مثل این رو قبلا هم مزه کرده بودیم، مثل این رو قبلا تجربه کرده بودیم و اتوا به متشابها، شبیه آن برای اونها آورده می شود. ظاهرش همون هست، شکلش همان است، اما مزه و طعم فرق میکنه. میوه رو هر بار، کلما، هر باری که غذا میخورند، میوهی میخورند، نوشیدنی رو میچشند، رزق و روزی میآورند، میگن ها قبلا مثل این، قبلا اینو تجربه کرده بودیم. اما وقتی که تجربه میکنن میبینن که این تجربه متفاوتی است. تشابه فقط در ظاهر است. در ظاهر بسیار زیباست، به مانند هم نوعان قبلی خود، اما در مزه بهتر از آنهاست. برای پذیرایی از آنها همه چی آماده شده است. نعمت‌های فراوانی را الله متعال برای ما در آیات مختلف جنت، در آیات مختلف قرآن کریم در وصف جنت بیان می‌دارد. از مهمترین اوصاف جنت این است ولکم فیها ما تشتهی انفسکم ولکم فیها ما تدعون.
هر آنچه که بخواهید برای شما هست در جنت. هر آنچه که اراده کنید برای شما هست در جنت. در جنت هر آن چیزی که انسان اراده کند برای او مهیا است. الله متعال فرمود که باغی است، نعمت‌ها دارد و پذیرایی‌های آنچنانی است. ولهم فیها ازواج مطهره. ما انسان‌ها به طبیعت فطرت و خلقت ما این گونه است که تنهایی را دوست نداره. انسان در باغی هم که باشد، هر آنچه نعمت و ناز و ثروت هم که باشد، همدمی لازم دارد، همنشینی می‌خواهد. ولهم فیها ازواج، الله متعال می‌فرماید در آنجا برای آنها همسرانی است، مطهرتون، که پاک و پاکیزه هستند، هم در جسمشان، در خلقشان و هم در خلقشان، در اخلاقشان. زیبا هستند در خلقتشان و زیبا هستند در خلقشان. هم صورت زیبایی دارند و هم سیرت زیبایی دارند. خیلی ها هستند صورتهای زیبایی دارند اما سیرت زیبایی ندارند، خوش اخلاق نیستند. خوشکلایی که خوش اخلاق نیستند آدم رو اذیت میکنند. خوش اخلاقهایی هم که خوشکل نیستند، زیبا نیستند، شاید زیاد به دل برخی نچسبند. الله متعال میفهمد در بهشت برای شما جمع سیرت و صورت است، جمع خلق و خلق است. ولهم فیها ازواج، صحبت از ازواج است، همسران. برای یک مرد چند همسر است. طبیعت مردها تنوع طلب هستند. در بهشت هم برای اونها این موضوع مطرح شده است در آیات مختلف قرآن کریم. هر جنتی یک همسری از بهشت، هر بهشتی چه مرد چه زن، همسری از دنیا دارد، از انسانهای بهشتی که در دنیا زندگی کردن و وارد بهشت شدن. اگر ازدواج کرده که خب همسرش مؤمن و مسلمان بوده با اوست. اگر ازدواج نکرده، دخترانی پسرانی هستند که ازدواج نکردن و در بهشت بغض هم در خواهند آمد و چگونگی آن بر الله متعال بهتر مشخص است. و غیر از اون برای مردها حور است. حور یک مخلوق بهشتی است که در بهشت خلق می شود و آنجا به همراه بهشتیان در بهشت باقی می ماند. در پایان اولین وصف بهشت در قرآن کریم، الله متعال برای ما از مهمترین ویژگی جنت می گوید. شما هر چقدر ثروت داشته باشی، قدرت داشته باشی و امکانات و آرامش داشته باشی، کافی است که فقط به یاد مرگ بیفتی تا همه اینها به کام تو تلخ گردد. در دنیا خیلی ها قصد دارند، تجارت دارند، ثروت دارند، اما آرامش ندارند. چون طبیعت دنیاست، یا برشکست خواهی شد و از قصر بیرون می روی با پای خودت، یا می میری و تو را با تابوت از قصرت بیرون می برند. نه تو میمانی برای قصرت، نه قصرت میماند برای تو. الله متعال در جنت میفرماید که و هم فیها خالدون، یکی از زیباترین نعمتهای بهشت، بلکه از بزرگترین نعمتهای بهشت جاودانه ماندن در بهشت است. شما در بهشت ترس این رو نداری. یک بهشتی، ما در بهشت این ترس رو نخواهیم داشت که پایانی است، بیماری نیست، مرگی نیست، از دست دادن عزیزان معنایی ندارد، حزنی نیست، کمی و کاستی نیست و نمی شود متصور شد که فردای پایان است. 2 سال بعد، 10 سال بعد، 1000 سال بعد. در بهشت بهشتیان زندگی می کنند 1 میلیون سال، 1 میلیارد سال، میلیاردها میلیارد سال و باز هم میلیاردها میلیارد سال زندگی ادامه دارد. چگونگی این نعمت عظیم فهم و درک او برای ما سخت است. ما در دنیا هم مسائل رو داریم، مثل پایان ناپذیر بودن عالم. الان پایان این دنیا کجاست؟ اگر کسی موشکی رو سوار بشه در آسمان، فضاپیمایی رو و برود در این تاریکی های فضا و بره، آخرش به کجا میرسه؟ آخر کجاست؟ آخر این آسمانی که ما میبینیم در شب، آخر این دنیا کجاست؟ لایتناهی است. آنچه که منجمین میگویند پایانی ندارد، حداقل برای ما پایانی ندارد.
در جنت هم پایانی متصور نیست این نعمت و لذت. و الله متعال بهشت رو در آیات فراوان دیگری برای ما بیشتر توصیف می‌فرماید. اینجا الله متعال برای ما صحبت از 3 موضوع مهم می‌کند. یکی خود مکانی است که زیباست و در این مکان زیبا همه نعمت‌ها فراهم هستند و سوم تنها نیست انسان، به همراه خانواده است. تفاصیل این خانواده پدر، مادر، فرزندان، همسر در آیات دیگر در سوره‌های دیگر به تفصیل می‌آید و چهارمین صفت مهم جاودانه بودن جنت است که همیشه در آیات مرتبط به جنت روی این صفت بسیار تاکید می‌شود. همیشه بودن، چون در دنیا هم خیلی ادعا می‌کنن جنتی دارن اما 40 50 یا 100 سال بیشتر دوام نخواهد داشت و بعد تمام می‌شود. از الله متعال می‌خوایم که ما شما را از جمله کسانی قرار دهد که این صفات متقیان و مؤمنین برای آنها منطبق می‌شود. به ما شما توفیق بده تا از جمله اهل جنت باشیم و آن روزی را شاهد باشیم که به همراه شما در کنار انبیا، صدیقین، شهدا و صالحین نشسته ایم و یاد خاطرات دنیا رو با هم مرور میکنیم و ما ذلک علی الله بعزیز و این کار بر الله متعال سخت نخواهد بود. تا دیدار دیگر همه شما عزیزان رو برای متعال میسپارم. الله یارتان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. عزیزانی که مایل به دریافت این برنامه جهت پخش در کانال‌های خود هستند با راه‌های ارتباطی زیر مکاتبه نمایند.